دوستا و قمایگل سلام بعدم که تیز میشه شاید اگر کیمره مچپن نکد ما ویدیو که تکمیل نمو کوشش نمو که از 5 تا 5 منیت ویدیو باشه زیاد دور دراز نشه خب موری طرف اصل موضوع پیشنه ویدیو که ما درباره هایپ که گپ زدم اصل ما درباره اولویت که می‌خواستم ویدیو جور کنم لیکن پیش از اینکه خود اولویت رو بگی باید یک ضرورت یک مقدمه داشت دیگه برای مقدمه که ما گفتم که کلیریتی اف مایند که بسیار برای است که ضرورت است که مطلب ذهن واضح که باشه و او چیز گفتم که یک چیزایی که مطلب دماغ انسان را که کلاود نه که تو مطلب صحیح فیصله نمیتونه او هایپ است که دمنه معاشره میشه دیگه گفتم که مطلب هایپ میتونه مختلف اقسام شده میتونه که از تکنولوژی وایس که باشه میتونه تعلیمی باشه میتونه سیاسی باشه و میتونه که در بنیاد تریدینگ و غیره باشه من این ویدیو ما از خاطر که میخوایم مختصر باشه صرف یک واقع که قچ مو ذکر نم که متعلق به معاشره ازمو است شما تمام شم که خبر استین لیکن ما اور که د عنوان کیس استدی که است انجام میگیرم و تا که مطلب برایش واضح شونه که مطلب تو که وقتی که یک هایپ کی مایه و خاص طور پر هایپ سیاسی یا مثلا یا اقتصادی کی مایه اینوستمنت مایه مطلب که چطور دماغ انسان کلاود نو انسان چطور که نقصان میده نه صرف تو خود ریز ذات نقصان میده بلکه خوم تو که نقصان میده خب مثال این است ما از خاطرم صبر کردم که بیل کمی چیزا که است کم خاو کنه چرا کوتم ده وقتی که دوران هایپ تمام که است درباره است گپ میزد او زمان چرا که تمامی مردمان که درو که گپ میزنن باز مردمان تقسیم میشه یک طرفدار میشه یک که است مخالف میشه اونایی که طرفدار است اونا قد محبت بلش که است قلبا اونایی که مخالف است اونا حساب کنو که اگر نفرت نباشه مثلا مخالفت والا جذبه بلش چیز نه زو خاطر مردمان دماغش که کلاودی میشه مردمان صحیح سوچ نمیتونه و چرا که تمامی چرا که یک فرد قوم از من زین والبت بازم خاطر قبضدو از ما که نقصان میشه مطلب می هایپر که سایکل چرا تیستر مکد یا مطلب که دورتر که استم بردم خاطر ما ششتم بیل تمام چیزا که کم آرام شنه و زینال که مور که بین دینوانی مثال که استعمال کنه تمام مورم طرف اصل موضوع تنیم شرکت ما درو طرف اصل موضوع نرفته ما که درو چیزانی 2 منیت از ما که تیر شده خب موضوع چیز است که شما امی واقع که مثلا که شما خبر هستین که در منی خاورمیانه که مثلا که جنگ که شده دیگه ما خب یک طرف شکست شما خبر هستین که فلسطینیا و دیگه طرف شکست مردمایی که مخالف شد دیگه مطلب اسرائیلیا که در منیش بود دیگه منی ازو که شما تو خدین که مطلب اینج که کلو چیزا هایپ که جور شد نه من سوشل میڈیا و دم که خبری که تمام روز که گرم که باریزم شد هم احتجاج که برو منیز که برو بدرم شد خطوح کو یا خو معاشره که چیزا مکد یا خو بله سوشل میڈیا هم بود یا خو مین استریم میڈیا هم بود اردو طرف کمپین که مو گفت جنجال که جذبات که بسیار بال بود از اردو طرف دیگه مزو خاطر این معاشره از مورم که در منی لپیت خو گرفت خو معلوم دار است که معاشره از منیش که مذهبی آدمام زیادتر داره مطلب سیاسی آدمام مانم گم مطلب تو یک جایی که مطلب میدان کی جنگ میشه میدان کی چیزا میشه اونجی شما شنیدین که میگه وقت که جنگ میشه اول ترین شهید جنگ است حقیقت است مطلب سچایی است مطلب تروت است دیگه دو طرف کوشش نکی مثلا که چیزا کنه اما سایت از خود خورکسته غلوف کنه مطلب از حد زیاد بگه مطلب خود خور حق کسته ثابت کنه دیگه طرف کسته غلط ثابت کنه مثل خاطر ما د اینج کسته ما مقصد از منی است که ما غلط و صحیح کسته برایشون بگم واقعا منی از کسته وقت که جنگ میشه منی از تمام زیاد قربانی کسته غریب آدم هم شه تمام مظلوم آدم هم شه اولاد ریزه میشه خاتون میشه خانه مردم میشه مسجد میشه اسپیتال میشه خو یک سایت کی کمزور است و زیاتر نقصان نه یک طرف کسته که مطلب طاقتور و کم نقصان نه مطلب حقیقتای جنگ است دیگه نه مثلا تو نمیتونی کسته مطلب این چیزار کسته دینای کنی رو همیشه بوده هم یعلم است و دایندم کسته میشه خود دل انسان درد مونه مثلا کسته تو محسوس مونی ظلمایی که میشه که مطلب آدمایی که منی جنگ شامل نیه نقصان خبال میشه آدمای مظلوم خو منیش هسته لیکن وقتی که انتر که هایپ میشه وقتی که مردم چیزا دماغای
که کلیر نمیشه دمونه هایپ که انسان موری مطلب از 5 منیت کس دیر میشه مادر از گل کس چیزام شم بعض اوقات در جایزی که تو فایده برسانی تو مطلب یک مظلوم رو بیتنی دست چر کس گرفته بیتنی یک کمزور کس دست چه مدد بیتنی یک ناجور کس تو مدد بیتنی یک زخمی که شده و چیزا کنی یا فر مثال رول خو منیزی بینخت که سفرینگ کس کم شنه انسان یک گوتر کار نه که خود چی نقصان کس بالنه و مو هلپی مددی که تو میتنستی یا کنتریبیوشنی پازیتیو که تو میتنستی امورم کس تو از دست میدی منیزی شما شنیدین که مطلب یک ویدیو کلیپ عادت که منیزی کس یک بچه حاضر دینوانی نرس بوده قد زو گودن دختر عرب بوده اون شاید کس نرس بودن مطلب منی سوشال میدیا قد گودن یهودی کست انچ کست منیخ کست بحث منن و منیزو کست و بچه کست د جذبات آدم موگه که مثلا ما کست مریضایی که مطلب تعلق شقت قوم یهودی بوده مثلا ما کست کو غلط انجکشن دادم خطوخ کو د عنوان یک انسانی که یعنی مطلب هر کس که باشه د عنوان انسانی که تو وقت منی مدیکال رفتی تو نموگی کدام قوم است کدام مذهب است رنگ تو چیز است چیزی تو است هر کس که دان دروازه تما تو مقصد است تو است که ام ناجور تو علاج کدنی تو دیگه اون چیز چیزر نمونی یعنی مثلا کست بنیادی ترین ریکوایرمنت اخلاقی منی مدیکال است که دشمن تام که است که تو باید اول شر علاج منی او کار انسان نیست که مثلا کس تو د بنیادی مذهب و د بنیادی چیزا که تخصیص کنی بیاری ناجوری فلانی قوم ناجور فلانی قوم یا ناجوری از فلانی مذهب یا کس ناجور فلانی مذهب هر کس که دان دروازه تو اخلاق مطلب کست فرض است تو این میست که مطلب تو کست ور علاج چرکنی کست تو کست مدد چرکنی خو تو مطلب که او که د جذبات ما مطلب ول خو د منی هر معاشره خاص طور پر منی مغربی معاشره دوستایی که خبر نیستن اینجی این چیز بسیار زیاد میشه که مثلا تونایی که از لحاظ سیاسی قد تو مخالفت داره یا که فر مثال اگر قد تو منی سیاست دید نی قد اختلاف داره فر مثال کس خوش نمایم مثلا کس د بنیاد نسل شاید خوش نه که یار مثلا کس سیاه خوش نه یا از براون خوش نه یا مطلب از آسیایی خوش نه یا فر مثال از اسپانیایی خوش نه یا از مسلمان خوش نه مطلب هر بنیاد باشه چای که مطلب د بنیاد سیاست باشه د بنیادی اپیرنس تو باشه د بنیاد زبان تو باشه د واره کلچر تو باشه هزار چیز مطلب اگر خوش نمات او کوشش مونه که مطلب تور ورغلاو کنه تاکه زیلستو گو برو بدرشونه که تور بیتن قانونی گرفت برید کسته کنه دگالو بچه از مو اونایی که د ویدیو ماده اونا خبر بود که اونا درو چی کار نه ای بچای حاضره که بیچاره گو چیز است ای نفهمید دماغش کسته چیزا نکردی منی تریپ از نکسته گرفتار شد و تو یک انسان که مثلا تو د عنوانی اینی چی کار نه مثلا دوباره کسته مورم یک د عنوان یک مثال است که تو چی کار نه وقت که تو منی هایپ کی تو مای کلیریتی مایند از دست که دادی تو اولویت از گیر تو مور تو اولویت پر سیٹ نمیتنی یار اولویت است توی است که تو اگر فرم مثال حاضر است اول خود تو قوم تو وابسته است منی قوم تو تورم که است که تو اگر یک نرس است خو این کم تو خوبه دیگه مطلب تو مدیکال هم نالج هم داره چیزام داره تو از هر لحاظ از لحاظی مدیکال والا که است تو میتنی تعلیم بدی مردماره تو میتنی که است پیسه والا که است تو هلپ کنی میتنی استودنت تو که است گایډ کنی انواع و اقسام که است و از حاضر که د مظلوم تر قوم شو تو که است پیدا میتنی معذریت است اگر تو مذهبی رجحانم داری حاضر شیعه یک سری چی که است خویرم که است مظلوم و دیگه طرف اگر فلسطینیان تو خب پوری دنیا برایش استادشتن منی امریکا مردم که است استادشتن منی خود استرالیا استادشتن کانادا استادشتن پوری عربا که است استادشتن پوری عربا الملکا درو پوری تباش دوباره میخوای که است جور کنه ناجورایش که است موشه خلاصه پوری دنیا د شور آماده پوری دنیا مطلب پولارایز کده پوری دنیا که است خلاف یک دیخ کده د سر زی میخوای بسیار کټ جنگاش نه ملکا که است درو منیخ میخوای د سر زی جنگ بیرسه د مقابل حاضر تو کو حاضر کی اگر زمینای شر د زور قبضه کردن یا دخترو شر قچ بدکاری کردن بردن کشتن لاشاش که است پرتاو کردن منی جیلا که است بند کردن کشتن خلاصه هر رنگ ظلم که بری حاضر میشه ولا اگر یک مردم یک بیانیه الله نمیده یک بیانیه یک منی خبری الله نمایه منی خبری الله نمایه دیگه زو که مظلوم تر انسان خو پریاریتی است تو کی است اما هر کس کی باشه از لحاظ اسلامی ولا تو کنو از لحاظ اخلاقی ولا تو کنو از لحاظ عقلی ولا هم تو کنو که مگه خیرات است اگر تو گوشنه د خانه باشه خیرات است د سهرا نمیرسه د خانه از مو پورز گوشنه
پر از غریب، پر از مریض، پر از ضرورتمند است، لیکن مو کس کوشش نی که خیرات ده برو و اور مو چیز جستیفای منی که مو کس قد مظلوم استاده خود تو اولویت ما که می ویدیو که ما دارم خند جور کنی مقصد گب از ما گب اولویت است، لیکن پیش که تو اولویت تو باید دماغ تو کلیر باشه نه، کلیریتی مایند تو این میجسته که مثلا وقتی که منی گفتم که منی سوشال میدیا که ما که بیمار نشو میده، دماغر نشو میده و زدور نشو میده، خامخا این بله ایموشن تو غالب میشه. تو چرچ پیش چیم تستانه تو مور میگن او چیز که پیش چیم تو او ظلمی که پیش چیم تست تو میگرنی و اونا چر که قز وسایل ریسورسز داره که ظلمار نشو میده برای تی وی اسکرین میره، پیش سوشال میدیا میره، آواز میره، خامخا تو میشنوی، تو میگرنی، پیش چیم تو زنده تو محسوس منی. ولی حاضر که ظلم میشه، نه کیمرایی که ور نشو بیده، نه آدم که ور بوگه، هر کار قچ موشه کس یک بیانیه تر چیز میگه یک بیانیه الله نمیده، پس او مظلوم تر است. لیکن وقت چر که پیش چیم تو نمای تو اندر هایپ موری مردم کسته او مظلومیت تر کسته نمی. بازم تو خاطر تو قوم خود خور کسته تو اولویت نمیدیم یار ایلا کی ویت میتنه ایز زرد، لیکن او آدمی که درو تمام دنیا بریز نایستاده پر مردم گب میزنه پر مردم چیزم شد توم کسته مظلومی قوم خود خیلی که دو طرف کسته مور شاید یک گلوک مردم قدزی گب از ما چیزا نشنه، لیکن مایر دینوانی یک کیس استادی میدم که چطور میتونه هایپ دماغ تو کلاودی کنه، میتونه اولویت‌ها کسته تو اولویت‌های خود تو کسته سیت نتنی، تو دجایزی که او چیزایی که واقعا برست اولویت داره اونار کسته تو ایله که از پشت از چیزایی که اولویت نداره تو اونجا بوری هم خود ضایع کنی هم قوم خور کسته تو کسته نقصان برسانی و دیگه طرف هم کسته تو فایده نرسانی. فلسطین وشیشو قص کټی کی مسئله دنیا کسته جوړ شد حاضر که مسئله خود حل نمیتونه تو چطور میتونه مسئله ازنار کسته ببری حل کنی و دو قول ما منی قطعی ثابت نمیشه. صرف کسته دینوان یک مثال کسته گفتم مقصد از من نیست که ما مقصد زی ویدیو ما دوباره میخوایم واضح کنم این نیست که ما و بچه حاضر کندیم کنم یا فر مثال کسته بگم چیزا نه اون متوسط بشه که انسانی غلطیش ده دیگه، لیکن مقصد از ما دینوان کیس استادی ما از خاطر زی وردم دینوان مثال که بگم تو کو سیاسی ولا کسته هایپی که موشه چطور میتونه دماغ یک قوم را، دماغ خوب تعلیم یافته انسان را، دماغ خوب بهترین آدم‌ها را کسته کلاود کنه و منیزی چرکی او آدم‌های از مو که فهمیده هم است از بدقسمتی چرکی هایپ که کرییت میشه پوری معاشره و طرف موره از مردم ترس میخورم اگر ما گفتم مردم گفت تو بد انسانی حال مثلا ما اینی ویدیو که میگم ده خطر امزی دارم میگم شرکت کلو مردم خو توی قص کلو مردم مظلومه تو مظلومیت از نار لکه تو طرف ظالم کسته استادشته یا کلو مردم است انت سوچ نه کلو مردم است شاید بوگه، لیکن ما دماغم شنی است از خاطر که در نظر از ما فرض از ما است که ما اگر یک چیز در نظر از ما که کلیر است ما ارکست دیگه هم برسن و بگم که اند شما که اندر هایپ است ما می‌خواست میره مقصد از ما بود که ویدیو ده 5 منیت برسه که است تقریبا شاید تا 13 منیت زیادتر شد برای این که ما بخشش باشه. امیدوارم که شما که است تایم شد ضایع نشده باشه و از این چیز یاد گرفته باشین. دوستا اگر تنقید دارین، سوال دارین، ایده دارین انداز ما برسنین ما کوشش نم وقت بود داولین فرصت جواب شما رو بدم. تشکر.